اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان یا ارحم الراحمین. در این ماه بوی و حال و هوای ماه مبارک رمضان به استشمام میرسد. در ماه بسیار مبارک قرار داریم که به تعبیر محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم بسیاری از مردم از آن غافلند. عزیزان، در این ماه یک اتفاق بزرگ رخ میدهد در روی کره زمین. شاید با خود فکر بکنید که کدام جنگ جهانی اتفاق می افتد یا کدام جنگ اتمی رخ میدهد. نه خیر، بلکه جالبتر این است که این حادثه و اتفاق در طول سال یک مرتبه، آن هم در همین ماه مبارک شعبان. این اتفاق و این حادثه بزرگ عرضه شدن اعمال من و شماست پیش رب العالمین. صحیفه اعمالتان در این ماه شعبان به رب العالمین تقدیم می شود. حتی رمضان سال گذشته تان که شما روزه گرفته این، الان در همین ماه تقدیم رب العالمین می شود. در همین ماه مبارک شعبان تقدیم رب العالمین می شود. به همین خاطر بوده است که رسول خدا صلی الله علیه و سلم در این ماه مبارک شعبان زیاد روزه می گرفتن. حضرت اسامه بن زید رضی الله تعالی عنه می فرمایند و روایت می کنند: عرض کردم یا رسول الله، لم اراک تصوم شهرا من الشهور ما تصوم من شعبان. من تو را ندیدم که آنقدر در دیگه ماها روزه بگیرید مانند که در ماه مبارک شعبان روزه میگیرید. رسول خدا فرمودند صلی الله علیه و سلم: ذلك شهر یغفل الناس عنه بین رجب و رمضان. این ماهی است که بسیاری از مردم از آن غافلند، در میان رجب و رمضان قرار دارد. و هو شهر ترفع فیه الاعمال الى رب العالمین. این ماهی است که در این ماه اعمال به سوی پروردگار بالا برده می شود. فاحب ان یرفع عملی و انا صائم. من دوست دارم اعمال من قسمی به الله سبحانه و تعالی تقدیم شوند و برده شوند که من روزه دارم. اما چرا رسول خدا صلی الله علیه و سلم روزه را نام گرفت از میان دیگر اعمال؟ چون روزه مثل ندارد، روزه نظیر ندارد. حضرت ابو امامه الباهلی رضی الله عنه میگوید: عرض کردم یا رسول الله، مرنی بعمل، مرا امر کن یک عملی را به من نشان بدهید یا رسول الله که من آن را انجام بدهم. فرمود: علیک بالصوم فانه لا عدل له. روزه را لازم بگیر، روزه بگیر که مانندی ندارد، نظیری ندارد، مثلی ندارد. باز تکرار میکند، میگوید: قلت یا رسول الله مرنی بعمل، مرا به یک عمل دیگه امر کن یا رسول الله. بار دوم رسول خدا فرمود: علیک بالصوم فانه لا عدل له ای لا نظیر له، ای لا نظیر له فی الاجر. این نظیری ندارد، این مثل ندارد در اجر ثواب مانند روزه واری. و همچنان رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند: الصوم جنة، روزه سپر است در مقابل گناهان. و رسول خدا صلی الله علیه و سلم در همین ماه دقیقاً که من و شما الان قرار داریم، رسول خدا صلی الله علیه و سلم روزه می گرفتن. چنانچه که در حدیث حضرت عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها داریم که فرمودن: ما رأیته فی شهر اکثر منه صیاما فی شعبان. من رسول الله را ندیدم که در ماهای دیگر آنقدر زیاد روزه بگیرد مانند که رسول الله در شعبان روزه می گرفتن. در این ماه حسابتان پیش الله سبحانه و تعالی برده می شود. الله حسابت را در این ماه بررسی می کند، هرچند که او عالم الغیب است و همه چیز را می داند. چقدر نمازها را بدون جماعت خوانده اید، چقدر نمازها را به تأخیر خوانده اید، یا چقدر نماز را ترک کرده اید، نعوذ بالله. چقدر حقوق دیگران را زیر پا کرده اید، دروغ، غیبت، سخنچینی، حق تلفی، همه اینها در این ماه دقیقاً به رب العالمین تقدیم می شود. اما عزیزان، شما می توانید جبران بکنید. الان هم فرصت هست که جبران بکنید در همین لحظات اخیر که اعمالتان برده می شود. چرا که رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند: انما الاعمال بالخواتیم.
انما الاعمال بالخواتیم، اعمال به پایانش بستگی دارد. اگر پایان خوب باشد انشاءالله که قبولیت نصیب می شود. الان ما در خاتمه قرار داریم، در خاتمه سالی که اعمال من و شما به رب العالمین تقدیم می شود. در خاتمه پیامبر می گوید من دوست دارم در حالی اعمال من به رب العالمین تقدیم بشود که من روزه دارم. سبحان الله. بله عزیزان، و رسول خدا فرمودن توبه لمن وجد فی صحیفته استغفارا کثیرا، خوشا در حال کسی که در اعمال نامش، در صحیفه اعمال نامش استغفار زیاد یافته شود. پس بناهن به کثرت باید استغفار نمود، به کثرت در این پایان، در لحظات اخیری که اعمال نامه به آسمان ها برده می شود باید به کثرت استغفار نمود. الان که حسابهای سال گذشته تان پیش پروردگارتان برده می شود، آن را با استغفار ختم بکنید. فرمود دوست دارم در حالی که روزه دارم اعمالم برده شود. بناهن در این ماه روزه گرفتن مستحب است. قرائت، تلاوت قرآن عظیم و شأن، صدقات باید بیشتر بشود. عزیزان من، در واقع ماه شعبان تمرین است برای استقبال از ماه مبارک رمضان. اعمال به پایانش بستگی دارد. خوشا در حال کسی که در اعمال نامش استغفار زیاد یافته شود. ابو بکر البلخی رحمه الله چه زیبا میفرمایند شهر رجب هو شهر الزرع. چه زیبا، ماه مبارک رجب ماه کاشت است. و شهر شعبان هو شهر السقی، ماه شعبان ماه آب دادن است. بعد در ادامه میفرمایند و شهر رمضان هو شهر حصاد الزرع، ماه مبارک رمضان ماه گرفتن حاصلات است، چیدن حاصلات است. حضرت انس بن مالک رضی الله تعالی عنه، این صحابی رسول خدا میفرمایند كان اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم اذا استهل شهر شعبان اكبوا على المصاحف فقرأوها. اصحاب رسول الله هنگامی که ماه شعبان را میدیدن شروع میکردن به تلاوت قرآن عظیم و شأن. بعد میفرمایند در ادامه و اخذوا فی زکات اموالهم، و آنها شروع میکردن در تقسیم زکات مالهایشان در ماه شعبان. فقووا بها الضعیف والمسکین على صیام شهر رمضان، آنها با دادن و تقسیم کردن خیر و خیرات و زکاتشان مسکین و فقیر را بر گرفتن روزه ماه مبارک رمضان تقویت میکردند. از قبل میخواستن چیزی دجیبی وا باشد. اینما کننا اینما